و یک چیز دیگه مداخلات پاکستان. اگر منظور ازی باشه که پاکستان عقب است، تبلیغات پروپاگاندی 20 ساله این را ما به جدیت رد میکنیم که در هیچ مسئله سیاسی و کشوری ما هیچ مملکتی به شمول پاکستان نه دست داشته و نه نقش داشته و نه ما میگذاریم که نقش کسی باشه. امارات اسلامی افغانستان به خاطر استقلالیت خود، به خاطر حریت و آزادی خود با تمام دنیا جنگید، تقریبا 48 کشور را نپذیرفت. چطور ممکن است که یک کشور پاکستان را من حیث بادار خود بپذیره؟ این چیزی است که ما امتحان دادیم در عرصه. اقدامات ما از روز اول تا به امروز به خاطر اسلام بوده و به خاطر کشور بوده. هیچ کسی هم چیزی را ثابت کردن نمیتونه که امارات اسلامی افغانستان گامی را برداشته باشه که به منفعت پاکستان باشه و به ضرر ما باشه. هیچ کسی میره ثابت کردن نمیتونه. یا خدای نخواسته ما آزادی کشور و استقلال کشور در مخاطره قرار داده باشه. ما به خاطر آزادی کشور با خودم بارود بسته کردیم، 20 سال مبارزه کردیم. این امتحان بس است به خاطر کسایی که صاحب شعور هستند و میفهمند و درک میکنند.